ولی او دختری که از سن کم فهمید خودش باید خودشو به آرزوهاش برسونه، تو نمیتونی با بقیه برو بزنی. بابا او دختری که همش درگیر کاره که لنگ نمونن شبا تو پارتی و دور دور نمیبینیش، یا او دختری که توی سن کمش داره پا به پای یه مرد میاده نمیتونی بخریش ناموسن. چون حقیقتی دخترها ایقدر خستگی کشیدن، ایقدر دویدن که دیگه خودشون مرد زندگی خودشونن. من گذروندم سخت‌ترین شبا رو، تلخ‌ترین روزا رو، خسته شدن ها و یه جا نشستن رو، دور شدن از هدفا رو، قضاوت‌های بیجا رو، آدمای بلا تکلیف و دوراهیای زندگی و بدبیاریای هر روزه رو. آره گذروندم، هنوزم دارم ازشون میگذرم، اما تنهایی. این دختری که الان هستی و دوست داشته باش. تو خیلی کار کردی، خیلی تلاش کردی، خیلی دویدی، خیلی ارث خوردی و رنجونده شدی. مجبور بودی با خیلی چیزا کنار بیای. همه اینجا لبخند بزنی تا بتونی ادامه مسیر تو بری و موفق شی.